دغدغه خیلی از آدما اینه که آقا من 4 سال 5 سال 7 سال حتی یه موقع‌های بیشتر معماری خوندم، این همه سال از زندگیمو من توی معماری گذروندم، الان اگه من نرم کار معماری بکنم پس تمام اون سالها چی میشه؟ و خیلی از آدمایی که یعنی بهم پیام میدن و با هم حرف میزنن دارن با این ترس از تغییر و ترس از پا گذاشتن توی حوزه دیگه‌ای که باز میگم حتی اگه شما کار معماری نکنین و یه کار دیگه‌ای که مربوط به دیزاین باشه بکنین، اینجوری نیست که اونقدر دور رفته باشید از معماری، ولی حتی اینم واسه یه آدما خیلی ترسناکه. من تو ایران معماری خوندم، کارشناسی معماریمو گرفتم از شهید بهشتی تهران. سال 2019 من فارغ التحصیل شدم، یعنی دقیقاً مثلا 2-3 روز قبل از اینکه همه جا رو بستن واسه کووید من اون موقع فارغ التحصیل شدم. و تابستون قبل از فارغ التحصیل شدنم من تصمیم گرفته بودم که مهاجرت بکنم، یعنی 3 ماه تابستون به این فکر کردم که چی کار بکنم، قدم بعدی چی باشه. تصمیم به مهاجرت شد و بعدش دیگه توی اون وضعیت هرج و مرج کووید و اون وضعیت قرنطینه و اینا من مشغول زبان خوندن و امتحان آیلتس دادن و اپلای کردن و این داستانا بودم. اپریل 2021 بود که من پذیرشمو از ویرجینیا تک گرفتم. واسه رشته‌شم اسمش تکنولوژی معماری بود، ولی حالا خیلی تکنولوژی معماری نبود. احساس می‌کنم با تکنولوژی معماری ایران یکم فرق می‌کرد. خیلی هم پروگرام من اینجوری بود که خیلی بسته به خودت داشت که مثلا چه کورسایی رو برداری و چه واحدایی رو بخوای بگذرونی و مثلا مدرکت و پایان نامت رو به چه سمتی بخوای ببری. آره من پذیرشم از ویرجینیا تک گرفتم و بعدش پاییز 2021 شروع کردم و مستر بود. 2 سال بعدش هم تموم شد. 2023 بود که من فارغ التحصیل شدم. شروع کردی کار کردن و اینا تو همون معماری؟ نه. ببین یه چیز بامزه بخوام تعریف کنم، من وقتی هنوز داشتم کارشناسیمو میگرفتم تهران که بودم، یه تابستونی من رفتم کارآموزی. 3 ماه تابستون من رفتم توی شرکت معماری کار کردم و زندگیم اینجوری بود که صبح پا میشدم میرفتم سر کار، تو شرکت میشستم و بهم میگفتن که این کارو واسمون بکن، این کارو واسمون بکن. و خب منم چون که کارآموز بودم و یه بچه کوچیک‌تر از همه‌ای بودم و اینا، طبیعتاً اون تهمونده های ریزه کاریایی که هیچ کس دیگه نمیخواست انجام بده رو میدادن به من. ولی کلا این داستانی که صبح پاشم برم سر کار، یه سری کار تکراری رو انجام بدم، بعد دوباره تو ترافیک و رانندگی و اینا برگردم خونه، دوباره فرداش تکرار کنم، خیلی واسه من چیز آزاردهنده‌ای بود. و بعد اصلا یه بحث دیگه‌ای هم که همیشه واسه من وجود داشت این بود که اون داستان قشنگی که از معماری و طراحی کردن ساختمون و اینا واسه ما تو دانشکده تعریف می‌کردن، زمین تا آسمون فرق داشت با اون چیزی که واقعا وقتی میرفتی سر کار باهاش مواجه میشدی. اون 3 ماهی که من تو ایران کارآموزی رفتم تنها دورانی بود که من کار معماری میشه گفت کردم و بعد تموم شد، درسم تو ایران تموم شد، مهاجرتمو کردم، اومدم اینجا شروع کردم دوباره مستر گرفتن و مستر خوندن و اینا. اونم 2 سال گذشت تموم شد و من دوباره بعد میرفتم سر کار دیگه. این دفعه واقعا وقت سر کار رفتن بود و خب منم دانشجوی اینترنشنال بودم، روی ویزای دانشجویی بودم. طبیعتاً واسه اینکه اگه میخواستم ادامه بدم و زندگی کردن تو این کشور باید میرفتم سر کار و آمریکا هم قانونش اینه که تو اگه میخوای ویزات رو نگه داری باید کاری که میری دقیقاً مرتبط با رشته‌ت باشه. یعنی من خیلی گزینه‌های دیگه‌ای هم نداشتم مثلا. و حالا نمیدونم مثلا بازار کار آمریکا هم این روزا کلن خیلی تعریفی نداره، از 1-2 سال پیشم خیلی تعریفی نداشت، فقط واسه رشته معماری هم نیست، واسه همه رشته هاست. کلن از بعد از کووید بود که یه کمی همه چی رو به پایین رفت و خیلی دوران جالبی نبود دیگه. اون موقع که من تازه فارغ التحصیل شده بودم، تقریبا یه 2 ماه قبل از فارغ التحصیل شدنم شروع کردم کم کم اپلای کردن. اون اولاش خب خیلی هنوز داشتم یاد میگرفتم که اصلا وقتی میخوام واسه جاب اپلای بکنم چجوری رزوممو ادیت کنم، چجوری واسه مصاحبه آماده بشم و اینا. خیلی خب واقعا هیچ تجربه‌ای نداشتم و کم کم داشتم اینا رو هم یاد میگرفتم همزمان که داشتم اپلای میکردم. بعد یه مدتی طول کشید من واسه یه تعداد زیادی جاب
اپلای کردم و مثلا بعد از یه مدت که هی مثلا بهتر شد چیزایی که میفرستادم واسهشون، شروع کردم مصاحبه گرفتم و خب مصاحبه هم با شرکت‌های معماری مختلف بود دیگه. من اون موقع چیزی که میدونستم و انتظارش رو هم داشتم و خیلی چیز هیجان انگیزی نبود، خیلی چیز غم انگیزی بود، این بود که با هر کس دیگه‌ای که حرف می‌زدم که رفته بود سر کار بعد از فارغ التحصیل شدن توی آمریکا، رفته بود سر کار معماری، چیزایی که خیلی میشنیدم این بود که ساعت کاری بالا، فشار کاری بالا، حقوق خیلی پایین و محیط کاری نچندان سالم و یه محیط کاری خیلی رقابتی که اگه که از تو بخوان که باید امشب تا ساعت 11 شب بمونی این پروژه رو تموم بکنی بدون اینکه هیچ حقوق اضافه‌ای دریافت بکنی، اگه بگی من این کارو نمی‌کنم، زندگی دارم خارج از اینجا بعد برم بهش برسم، میگن که خب خداحافظ باشه، یه نفر دیگه پیدا میشه تو رو جایگزین میکنه. یه همچین محیط کاری واقعا و خب خیلی چیز واقعا ناراحت کننده ایه دیگه. آدم اینجوریه که این همه سال من زحمت کشیدم، تلاش کردم، درس خوندم، مهاجرت کردم، بعد الان آینده‌ای که پیش روی منه آیا قراره این باشه که من برای 10 سال 20 سال بیشتر از اون توی همچین محیطی هر روز کار و زندگی بکنم؟ و آره دیگه مصاحبه میکردم با شرکت‌های مختلف. یه مثالشو مثلا بخوام بزنم، یه مصاحبه داشتم با یه شرکتی توی اتلانتای اینجا جورجیای آمریکا و اصلا اون مصاحبه اولی که من داشتم فوق‌العاده بود. کلی از من تعریف کردن، کلی گفتن وای ما خیلی خوشحال شدیم تو رو پیدا کردیم، اصلا رزومه تو فوق‌العاده است. بعد اون مصاحبه تموم شد، مصاحبه بعدی که مثلا قرار بود یه کمی راجع به حالا حقوق و مزایا و شرایط کاری و این داستانا مثلا صحبت می‌کردیم. گفتم خب مثلا منم واقعا خیلی کم تجربه بودم، یعنی اونجوری که من برخورد کردم نباید برخورد می‌کردن، یعنی مثلا نباید اونجوری که ازشون پرسیدم خب حقوقی که مد نظر شماست چقدره و اینا، و مثلا اونجوری نباید این مکالمه پیش میرفت، به خاطر تجربه من بود ولی خب پیش رفت دیگه. من ازشون پرسیدم که خب مثلا حقوق پیشنهادی شما چقدره، یه عددی رو به من گفتن و من یکم فکر کردم و دیدم که این حقوقی که دارن پیشنهاد میدن اون کف زندگی توی اون شهر به اون بزرگی رو اصلا حتی پوشش نمیده، چه برسه به این که من یه چیزی هم بخواد واسم بمونه که مثلا پس انداز داشته باشم و این داستانا. بعد بهشون گفتم خب مثلا اینجوری خب حالا مثلا حقوق کمه، چه مزایایی میتونین به من پیشنهاد بدید؟ هیچی دیگه. منم واقعا خیلی ناامید شده بودم و اینا و یه جوری سر و ته مصاحبه رو به هم آوردیم، هم من هم اونا که دیدن مثلا من زیر بار همچین چیزی نمیرم. شرکت معماری بزرگ بود؟ از این شرکتی نبود که خیلی مثلا معروف باشه، اسمش همه جا باشه، شعبه‌های مختلفی داشته باشه، ولی شرکتی هم بود که مثلا یه تعداد قابل توجهی مثلا کارمند داشت و اینا. شرکت بعد تو شهر نسبتا بزرگی هم بود. آتلانتا مثلا جزو شهری فکر کنم بزرگ به حساب میاد. خلاصه که دارم مثلا سعی میکنم حال و روز اون روزامو واسه توصیف کنم که چقدر همه چیز دارک و در اوج ناامیدی و اینا بود که مثلا من مجبورم برم توی یکی از این شرکت‌ها کار کنم و خیلی شرایط بده. تو همین فاصله چقدر کلا وقت داشتی که بتونی کار پیدا کنی اصلا؟ 3 ماه بعد از فارغ التحصیل شدن 3 ماه وقت داشتم، یه همچین چیزی. حالا دیگه مثلا جزئیاتش میره توی، من روی OPT بودم دیگه، جزئیاتش میره توی این که مثلا OPT آمریکا قوانینش چجوریه و OPT مخفف Optional Practical Trainingه، یه در واقع اجازه کاریه که شما بعد از فارغ التحصیل شدن توی آمریکا خواهید داشت بر اساس همون ویزای دانشجویی که از قبل داشتین. یعنی مثلا با ویزای دانشجویی وارد شدین، درس خوندین، درستون تموم شده، حالا OPT میگیرید، یعنی اجازه کار خواهید داشت علاوه بر مثلا ویزاتون. چون وقتی توی مثلا هنوز وقتی دانشجویی توی آمریکا شما اجازه ندارید خارج از کمپس دانشگاه کار کنید و حقوقی دریافت کنید. دنبال کار میگشتی و بعد چی شد؟ یه اتفاقی که افتاد این بود که خیلی رندوم و شانسی من با یه دختری کانکت شدم که این دختره از ایران که من شهید بهشتی درس میخوندم اون موقع سال بالایی من بود، یعنی مثلا چند سال جلوتر از من بود. خیلی مثلا با همدیگه نزدیک نبودیم و اون موقع نمیشناختمش اصلا، در حد که مثلا اسم همدیگه رو شنیده بودیم و بعد فهمیدم که اونم اومده بود ویرجینیا تک درس خونده بود
و بعد فارغ التحصیل شده بود و رفته بود توی شرکتی کار میکرد که کارش یه مقدار از اون کار سنتی مثلا توی شرکت‌های معماری کار کردن فاصله داشت و یه مقدار متفاوت بود. توی یه شرکتی کار میکرد که اون شرکت نرم افزارهای معماری طراحی و تولید میکردن و به عنوان ریسرچر، یعنی به عنوان محقق معمار برای نرم افزارهای مثلا تحلیل و آنالیز داده معماری مثلا کار میکرد، یه همچین چیزی. و شغلش هم اینجوری بود که ریموت بود، یعنی از راه دور کار میکرد. فکر کنم البته هایبرید بود، یعنی اینجوری بود که یه روزایی در هفته بعد حضوری میرفت، یه روزایی مثلا از محل کار میکرد. و من اینو توی لینکدین پیداش کردم و بعد بهش مسیج دادم، اونم خیلی خوشحال شد، اونم منو یادش بود و با هم دیگه مثلا صحبت کردیم، مثلا با هم دیگه یه تایم رو ست کردیم که صحبت بکنیم و یه تماس تلفنی داشتیم و واسه من یکم تعریف کرد راجع به این که چجوری مثلا تونسته از معماری یکم فاصله بگیره و مثلا شرایط شغلیش رو که واسه من تعریف میکرد، من خیلی یکم امیدوار شدم واقعا، چون خیلی شرایط کاری بهتری بود و همین جوری بود که کارش رو دوست داشت، هم محیط کاری خوبی داشت و از درآمدش و اینا هم خیلی راضی بود. گفتم باشه پس بذار یه ذره فاصله بگیریم. خیلی فاصله نمیتونستم بگیرم، چون میگم آمریکا قانونش اینه که شما کاری که پیدا میکنید باید مرتبط با رشته‌تون باشه. ولی اگه که من کار معماری نمیکردم ولی هنوز کار دیزاین میکردم، بازم این قابل قبول بود. گفتم خب باشه. من 2 تا کار انجام دادم. یکیش این بود که رزوممو 2 تا ورژن دیگه ازش درست کردم و هدفم این بود که روی مهارت‌هایی تاکید بکنم توی اون 2 تا ورژن دیگه که واسه شرکت‌های معماری نباشن و واسه شرکت‌های دیگه‌ای باشن که دیزاینر میخوان. حالا راجبشون صحبت می‌کنم که من واسه چه جاب تایتلایی اپلای کردم. ولی در واقع اینجوری بود که همون رزومه خودم بود، فقط یکم دستکاریش کردم دیگه. مثلا اگه یه مهارتی واسه یه شرکت معماری مهارت 5 من بود، آوردمش گذاشتمش مهارت اول که به چشم این یکی مثلا شرکته بیاد که کار دیزاینر میخوان ولی مثلا کار معمار نمیخوان. پس یکم رزومم و اینا رو مثلا مودیفای کردم که واسه این شرکت ها قابل قبول باشه. از اون طرف من لینکدین در واقع منبع اصلی بود که استفاده میکردم ازش واسه این که مثلا شغلای مختلف و اینا رو پیدا بکنم. از اون طرف توی لینکدین اومدم مثلا قبلش خب وقتی مثلا فقط دنبال جابای معماری بودم، آرکیتکت، آرکیتکچرال دیزاینر، آرکیتکچرال اسیستنت، اینا چیزایی بودن که من سرچ میکردم. اومدم اینو یه کمی گسترشش دادم. چیزایی که بعد از اون سرچ میکردم: دیزاینر، اینداستریال دیزاینر، پروداکت دیزاینر، پروداکت ریسرچر، پروداکت منیجر، پروجکت منیجر حتی و آرکیتکچرال ریسرچر و اینا بود. این باعث شد که من یه سری شغلای دیگه‌ای رو ببینم که اونا هم دیزاینر میخواستن و بعد حالا جالبیش این بود که به خاطر اینکه من معماری خونده بودم واسه اینا حتی overqualified میشدم، یعنی از اون چیزی که میخواستنم من مهارت‌های بیشتری رو داشتم، به خاطر اینکه معماری واقعا یه جورایی مادر بقیه رشته‌های دیزاین به حساب میاد و اون بیس هم که یکیه خیلی کمک میکنه که آدم بتونه موو کنه بین مثلا رشته‌های مختلف دیزاین. موقعی که حالا داشتی درس میخوندی ارشد، کاری به جز معماری توی همین حیطه دیزاین داشتی انجام میدادی؟ یعنی میخوام ببینم اون چیزایی که توی رزومت می آوردی که مثلا گفتی حالا یه ذره جابجاشون کردم، اونا چی بود؟ مثلا پروژه دانشگاهی بود یا خودت یه چیزی رو طراحی کرده بودی اونو گذاشتی داخلش؟ خارج از دانشگاه کار نمی‌کردم. میگم آمریکا اینجوریه که شما وقتی دارین درس میخونید و دانشجویید فقط اجازه دارید که توی خود دانشگاه کار بکنید، نه خارج از دانشگاه. و توی خود دانشگاه کار کردنم حالا یا مثلا کارهای معمولی رو میتونین بکنین که مثلا یه حقوق ساعتی کمی داره و اینا اگه بخواین یه حقوق کمی در کنار دانشجو بودن داشته باشید، یا اینکه میتونید RA یا TA یا یه استادی باشید، یعنی ریسرچ اسیستنت یا تیچینگ اسیستنت واسه یه استاد دیگه‌ای باشید. اینم واسه من یه کمی متفاوت بود از بقیه دوستام، چون چیزی هم که جالبه اینه که خب ماها وقتی که مهاجرت میکنیم، اپلای تحصیلی میکنیم و داریم درس میخونیم، خیلی ترجیح میدیم که خودمون اون هزینه شهریه دانشگاه رو ندیم، چون چندین $10,000 مثلا سالیانه میشه و چیز کمی هم نیست واقعا.
بعدی رشته معماری اینه که شما وقتی میخواین واسه ارشد معماری اپلای بکنید خیلی وقتا فاندی توش وجود نداره. اگه یه وقت خیلی بستگی به دانشگاه داره، به شهر داره، خیلی بستگی به رزومه شما داره و اینا، ولی معمولا به طور میانگین خیلی فاند کمی توی دانشکده‌های معماری وجود داره. اونم معمولا همشون میدن به دانشجوهای دکترا تا دانشجوهای ارشد و مثلا دیگه قبل از ارشد. و بعضی هم اینجوریان که مثلا فاند میگیرن اینجوریه که فاندشون مثلا فاند نصف است، یعنی باز نصف بقیه هزینه هاشون رو خودشون باید بدن که بازم اون چیز کمی نیست. من یه کاری که تونستم بکنم این بود که با یه استادی آشنا شدم که اتفاقا هم ایرانی بودن. یه استادی که توی دانشکده معماری بودن من باشون آشنا شدم از طریق یکی از دوستام، و بعد اون استاده که توی دانشکده معماری بود منو معرفی کرد به دوست خودش که یه استاد دیگه‌ای بود توی دانشکده کانستراکشن این دفعه. و دانشکده کانستراکشن برخلاف دانشکده معماری خیلی دانشکده پولداریه و خیلی مشکل مالی و این داستانا نداره. منم با اون استاد کانکت شدم، رفتیم با هم دیگه حرف زدیم، یکم مثلا با هم کار کردیم واسه مثلا یه ترم و این داستانا، و من سال دوم شدم هم آری هم تیه اون استاده. و اینم باعث شد که من یه سری مهارت‌هایی به دست بیارم که واسه بچه‌های معماری نبود. اونم یه سری مهارت‌هایی بود که بیشتر میگم بچه‌های سیویل انجینیرینگ یا کانستراکشن ازشون استفاده می‌کردن و اینا هم یه سری مهارت بودن که توی رزومه من یه مقدار جلب توجه می‌کردن. یکم اینجوری شد که رویت هم پیشرفته تر شد، چون اصلا اینجوری بود که یکی از کلاسایی که درس میدادم این بود که رویت درس میدادم. بعد این رویت بلد بودن کلا خیلی واسه این همه مهمه. این که من دیگه رویت درس میدادم خیلی واسه مثلا کسایی که میدیدن رزومه منو هیجان انگیز بود. اصلا فکر کنم واقعا شغل الانم با اینکه خیلی به طرز خنده‌داری من اصلا رویت استفاده نمی‌کنم توش، شغل الانم فکر می‌کنم اصلا به خاطر اینکه من رویت درس میدادم خیلی هیجان زده شدن برای من و من این شغلو مثلا تونستم آفر بگیرم. آره رویت کلا خیلی چیز هیجان انگیزیه اینجا واسه همه. و یه سری دیگه مثلا نرم افزارهای کانستراکشن بودن، دارم سعی می‌کنم یادم بیاد. نویس ورکس اساس می‌کنم اسم یکیش بود، ممکنه اشتباه بگم، خیلی وقتا نگاشم نکردم. اون یکیشم فکر کنم بلو بیم یا یه همچین چیزی بود. و بعد در کنار اون یه مقدار باز با همین استاده که احساس می‌کنم با این استاده که من کار می‌کردم که آریو تیرش بودم خیلی مهارت‌های بیشتری کسب کردم تا اصلا درس اصلی خودم که مستر معماری بود و کلاس‌های اصلی خودم. ولی آره مثلا من 3D printing درس میدادم و کار می‌کردم با یه سری دیگه از دانشجوهاش و کلا پارامتریک دیزاین و اینا مثلا یه مقدار درس میدادیم و کلا خیلی جالب تر بود واقعا. چیزایی که واقعا خودم هنوز تا امروزم دارم ازشون استفاده میکنم. تکنولوژی هم البته من خیلی جزئیاتشو در جریان نیستم که برای ارشد چجوری، ولی احساس میکنم اونم یه ذره به این موضوعات مثلا پارامتریک دیزاین و اینا مربوط تره تا خود مثلا ساینس معماری. احساس میکنم نمیدونم واقعا، میگم چون مثلا من تجربه خوندن مستر دیگه‌ای توی دانشگاه دیگه‌ای تو آمریکا رو ندارم که مثلا مستر تکنولوژی نباشه و مستر عادی معماری باشه. احساس میکنم یه کمی وجود داشت، مثلا همین بحث پارامتریک و روباتیک دیزاین و 3D پرینتینگ و این داستانا، ولی یه بخش بیشتریش بستگی به خود آدم داشت که اگه واقعا میخواستی مثلا وارد این زمینه ها بشی میرفتی مثلا اون کلاس ها رو برمیداشتی. تعداد خیلی کمتری از درسای مربوط به این موضوعات جزو درسای اصلی ما بود که باید برش می‌داشتیم. تو رزومت چیا گذاشته بودی؟ می‌خوام ببینم که مثلا تو میگی که من واسه کار معماری داشتم اپلای می‌کردم، چه بدونم پروژه های دانشگاهی تو به عنوان مثال گذاشتی، بعد که حالا اومدی یه ذره تغییرش دادی مثلا چه چیزایی رو بولتر کردی؟ چون تصورم اینه که مثلا اگه بخوای بری توی شرکت مثلا به عنوان دیزاینر کار کنی، شاید اون پروژه مثلا پایان نامه‌ای که تو کارشناسی داشتی خیلی براشون مهم نباشه. چند تا چیز، یکی این که وقتی من دیگه داشتم واسه جاب اپلای می‌کردم بعد از اینکه مسترمو گرفتم تموم شد، خیلی دیگه وارد پروژه‌های کارشناسیم نمی‌شدم، یعنی واقعا پروژه‌های کارشناسیمو دیگه توی پورتفولیوم نگه نداشته بودم.
همون پروژه های ارشد اونقدر تعدادشون زیاد بود و کیفیتشون خوب بود به اندازه کافی که لازم نباشه دیگه من برگردم به مثلا 4 سال قبلش و این داستانا. یکی این، دو اینکه همون بود واقعا. بیشتر دو تا کار من میکردم وقتی که میخواستم مثلا رزومه‌مو آماده بکنم واسه یه شغلی که لزوما معماری نبود. یه چیزی که من میکردم این بود که ترتیبا رو تغییر بدم. حالا اینا رو بر چه اساسی من تغییر میدادم؟ این بود که کاری که میکردم این بود که مثلا میرفتم توی لینکدین اون شغل رو که من پیدا میکردم و در واقع آگهی استخدام مربوط به اون شغل رو من پیدا میکردم. خب اینا هر کدومشون یه سری توضیحات داره، مثلا اینکه ما وقتی اگه مثلا شما میخواین واسه این شغل اپلای بکنین چه مهارت‌هایی رو باید داشته باشین، چه تجربه‌هایی رو باید داشته باشین. بعد یه چیزی که خیلی مهمه اینه که این متن‌هایی که اینا واسه شغلاشون میذارن توی لینکدین یا وبسایت خودشون همیشه یه سری کلمات کلیدی داره. بعد وقتی میخوان اینا بگردن آدمایی رو انتخاب بکنن که حالا مثلا یه تعداد زیادی آدم اپلای میکنه واسه این شغل، اینا میخوان انتخاب بکنن که حالا مثلا با کدوماشون بریم وارد مرحله بعدی بشیم. چیزی که خیلی بهش توجه میکنن چون وقت ندارن مثلا تمام این رزومه ها رو دونه دونه مثلا بخونن که خیلی زمان برمیشه، دنبال این کلمات کلیدی میگردن توی این رزومه. حالا من یه کاری که میکردم این بود که این کلمه کلیدی ها رو برام پیدا بکنم از توی جاب دیسکریپشن ها و بعد بیام مطمئن شم که اینا توی رزومه من وجود دارن و حالا بستگی به اینکه اون جاب واسش چه مهارتی مهمتر بود من اون مهارت‌ها رو بیارم بذارم بالاتر توی رزومم وقتی دارم واسه اون جاب اپلای میکنم. ولی مثلا ولی به غیر از این اینجوری نبود که من تغییر بدم مثلا یه سری مهارت‌ها رو اضافه بکنم کم بکنم اینا. پس دیگه رسیدیم به اون جایی که من یه کمی گسترش دادم این دایره سرچ و گشتنم و اینا رو و یه شغلی پیدا کردم توی لینکدین که خیلی شرایطش خوب و قشنگ بود واقعا. بعد منم اینجوری بودم که من واقعا دارم همه مهارت‌های مربوط به این شغلو، ولی انقدر شرایطش خوب بود که من مطمئن بودم یه عالمه آدم اپلای میکنن و آدم کلا خیلی نباید دلبستگی پیدا بکنه وقتی داره اپلای میکنه به یه شغل خاصی، چون که اگه دلبسته بشی به یه شغلی خیلی راحت قلبت شکسته میشه و دیگه مثلا باید کلی قصه بخوری. من یاد این اولاش خیلی من دلبسته میشدم به شغل هیجان انگیزی که پیدا میکردم، دیگه تا آخراش یاد گرفتم که نخه یکم بی تفاوت باشم و این داستانا. گفتم خب باشه من حالا اپلای میکنم ببینیم چی میشه. شغلم یه چیزی که من خیلی راجبش اصلا دوست داشتم این بود که شغل کاملا ریموت بود، یعنی اصلا لازم نبود من برم جای خاصی سر کار و این شغل اصلا شغل رویایی من این بود که من بتونم از خونه کار کنم، چون من خیلی آدمیم که سفر میرم و این ور اون ور دوست دارم برم پیش دوستام یا جاهای جدید رو ببینم و اینکه بتونم از خونه کار کنم و شغلمو بردارم بذارم توی کوله پشتیم مثل الان و پاشم برم از هر جایی کار میکنم خیلی واسه من چیز ارزشمندی بود. من اپلای کردم و در کمال ناباوری به من ایمیل زدن که بیا مصاحبه بکنیم و مصاحبه هم کردیم. من در کل با این شرکت 3 تا مصاحبه کردم. مصاحبه اولم با منیجر شرکت یعنی با مدیر شرکت بود. مصاحبه دومم با منیجر شرکت به اضافه 2 تا از دیزاینرهای اون شرکت بود. مصاحبه سومم با منیجر بود به اضافه رئیس شرکت. من یه جورایی کاری که میکنم مربوط به اینداستریال دیزاینه، طراحی صنعتی، نزدیک به طراحی فرنیچر، ولی اونقدر خواسته و اونقدر کلاینت هایی که دارن مثلا کلاینت های خاصی هن که توی کل آمریکا فقط 2 تا شرکت وجود داره که این کار رو انجام میده و من به 2 دلیل، یکی اینکه واقعا کار خاصی بود و من نشنیده بودم مثلا تا حالا راجبش، 2 به خاطر اینکه امیدی نداشتم که مصاحبه بگیرم. انقدر شرایطش خوب بود من فکر کردم مصاحبه نمیگیرن که واسه همین وبسایتشون رو خیلی سرسری چک کرده بودم و بخونم اصلا ببینم چه خبره. بعد من مصاحبه کردم، واقعا نمی‌دونستم دقیقاً دارم واسه چه شغلی مصاحبه میکنم و اون مدیره از من پرسید که خب مثلا آیا تو خوندی این آگهی که ما داشتیم توی لینکدین و مثلا وبسایتمون رو چک کردین؟ من در کمال صداقت گفتم که آره راستشو بخواین ولی مطمئن نیستم دقیقاً مثلا این شغل چه جور شغلیه. بعد اینو که گفتم اینجوری بودم تو ذهنم که وای خدای آبا چرا این کارو کردی؟ خب حالا حتی مصاحبه هم گرفتی، الان دیگه این حرفو زدی که دیگه تمومه.
قطعا مثلا اینو بر نمیگردن به این آدمی که حتی به اندازه کافی تحقیق نکرده ببینه مثلا این شغل اصلا چی هست. ولی واسم توضیح داد که شغل دقیقاً چیه و مصاحبه رو ادامه دادیم. مثل خیلی مثلا مصاحبه‌های دیگه‌ای بود که من قبلش با شرکت‌های معماری هم کرده بودم، یعنی خیلی مثلا مصاحبه جنرالی بود. از من خواست که مثلا یکم راجع به رزومم حرف بزنم که معمولا اینو تو همه مصاحبه‌ها میپرسن و مثلا خب رزومه رو آدم داره دیگه، یکم حالا با جزئیات‌تر همونا رو ارائه میدی یه جورایی. و بعدش هم یکم گپ زدیم دیگه راجع به مثلا مصاحبه خیلی معمولی و کلی بود و اون مصاحبه تموم شد. هفته بعدش دوباره به هم ایمیل زدن که بیا ما چیز داشته باشیم، یه مصاحبه دیگه داشته باشیم و گفتم خب من وارد مرحله بعدی شدم. این یکی مصاحبه با 2 دیزاینری بود که توی اون شرکت واسه سالها کار میکردن و خب من به عنوان دیزاینر قرار بود وارد این شرکت بشم دیگه، یعنی اون آدما قرار بود اصلی ترین آدمایی میبودن که من هر روز باشون کار کنم، که الانم دارم باشون کار میکنم هر روز. و اونا بیشتر با من حرف زدن و حالا این یه ذره بیشتر در رابطه با تجربه من توی دیزاین بود. یکی از اون آدما، یکی از اون دیزاینرها خودش اتفاقا فارغ التحصیل رشته معماری بود، اون واسش جالب بود و خلاصه یکم بیشتر راجع به تجربه معماری من و دیزاین من و اینا حرف زدن. یه چیزی که خیلی واسهشون مهم بود بازم، دو تا چیزی که واسهشون خیلی مهم بود، یکی تجربه کار کردن با اتوکد بود، اون یکی تجربه کار کردن با رویت بود. بعد اینجا بود که گفتم که اصلا وقتی فهمیدن که مثلا من دیدن که من رویت دارم درس میدم، گفتم وای تو دقیقاً همون آدمی هستی که ما دنبالش بودیم. مثلا یه سری پروژه داشتن که میخواستن از کد به رویت از 2 بعدی به 3 بعدی تبدیلش بکنن واسه کلاینتاشون و هیچ کس تو شرکت نبود که خیلی مثلا با رویت کار کرده باشه از قبل همچین حالتی. واسه همین خیلی مثلا خوشحال شده بودن که وای نه تنها رویت بلده که دیگه رویت هم درس داده دیگه هیچی. من گفتم خب حالا بعد الان 2 سال گذشته، من فکر کنم مثلا شاید 2 روز با رویت کار کرده باشم تو این شرکت. و اون مصاحبه هم تموم شد. مصاحبه بعدی با رئیس شرکت بود که مثلا دیگه مثلا معلوم بود که خیلی از من راضین و همه راضین و فقط میخوان من یه مصاحبه نهایی واسه با رئیسشون هم داشته باشم و اینا. بعد خیلی چون شرکت خیلی کوچیکیه واقعا و اینجوریه که همه خیلی به هم نزدیکن و از حال هم دیگه خبر دارن و اینا. بعد اون مصاحبه سومی هم دیگه خیلی بامزه بود دیگه، مثلا خیلی مصاحبه چیلی بود، یکم بیشتر در حد فقط این که آدما وای به هم دیگه رو بفهمن که ببینن اصلا ما حال میکنیم مثلا با این آدم کار کنیم یا نه. و اینکه من آفر گرفتم، هم چند روز بعدش تلفنی به من زنگ زدن گفتن که آقا ما می‌خوایم این شغل رو بهت پیشنهاد بدیم و آفر واسم فرستادن. توی ایمیل خیلی خوب بود همه چی، ولی چیزی که من یاد گرفته بودم این بود که هیچ وقت اون اولین آفری که بهتون میدن رو نپذیرین، چون اونا طبیعتا نمیان با بیشترین چیزی که در توانشونه همون اول به تو ارائه بدن. همیشه مثلا یه کوچولو بیشتر میتونن ولی مثلا میخوان ببینن که تو مثلا کجای این داستان وایسادی. من گفتم آقا اینو میشه یه کمی مثلا بهتر کنیم بیشتر کنیم و این داستانا. خیلی هم استرس داشتم چون مثلا دیگه اون موقع 3 ماه بعد از فارغ التحصیل شدنم بود که داشتم هی اپلای میکردم، خیلی ناامید بودم، مصاحبه های بد و شرکت های بد و اینا که تعریف کردم و اینجوری بودم که حالا من چیز به این خوبی رو به دست آوردم، آفرشون هم خوبه، من همین رو آردی حاضرم قبول بکنم، یهو بهشون نگم که مثلا اینا رو بهتر کنین بگن نه خدافظ ما دیگه رفتیم. ولی این اتفاق نیفتاد خدا رو شکر و اونا هم گفتن باشه مثلا حالا اوکی قبول میکنیم این پیشنهادات تو رو هم. و اینجوری شد که من حدود 2 سال پیش شروع کردم به کار کردن به عنوان دیزاینر و از خونه. تایتل اون کاری که واسش اپلای کردی همون دیزاینر بود؟ چون الان خودت گفتیم اولش هم رفتی نمیدونستید که دقیقاً باید چی کار کنی. الان یه ذره اگه به هم بگی یه ذره با جزئیات تر. یا دیزاینر بود یا دیزاین اسیستنت بود، یکی از این 2 تا بود، دقیقاً یادم نمیاد ولی یکی از اینا بود. و خب مثلا شانسی دیگه من چون مثلا کلمه دیزاین رو سرچ میکردم اینم جزو چیزایی بود که بهم پیشنهاد داد. پیجت دیدم که یه سری ماگ و اینا داری درست میکنی، اونم خودت جدا شروع کردی انجام دادنش؟ من همیشه آدمی بودم که دلم میخواست که در نهایت واسه خودم کار کنم و بیزنس خودم رو داشته باشم
و دلم نمیخواد که واقعا تا آخرش کارمند بمونم. حالا درسته که این جایی که من واسهش کار میکنم خیلی هم شانس آوردم که انقدر جای خوبیه و شغلیه که دوستش دارم، آدمایی که باشون کار میکنم خیلی آدمای خوبی هن و در کنارش اصلا انقدر شغل منعطفیه و خیلی واقعا خوبه. ولی بازم من اینجوریم که دلم میخواد در نهایت بیزنس خودم رو داشته باشم و واسه خودم کار بکنم. بیزنسی هم که میخوام داشته باشم، بیسش در واقع اون پایش قراره همیشه دیزاین باشه، ولی الان چیزی که روش خیلی متمرکزم درست کردن کارهای سرامیکیه. الان تموم شدهشو ندارم ولی بذار اینجا یه دونه نصفشو دارم، این ماگا رو. آره من با همین اومدم اصلا تو پیجت یه پستی گذاشته بودی که من آوام داشتی سرامیک درست میکردی. اتفاقا برام جالب شد که چه جالب، چون من خودم هم مثلا یه ذره اینطوریم که کارهای معماری که مثلا بشینی نقشه بکشی یا میدونی کارهای مرسومی که مثلا تو دفاتر معماری دارن انجام میشن، یه ذره دوست دارم که از اونا فاصله بگیرم. و اینکه گفتی داری یه کار دیگه انجام میدی ولی حالا یه بیسی هم داشته از معماریت اومدی و این برام جالب بود. میدونی بامزگیش چیه؟ بامزگیش اینه که من سرامیک رو از دانشکده معماری شروع کردم. یعنی همینجا آمریکا که من داشتم ارشد معماریمو تموم می‌کردم، ترم آخر یه دونه درس از این کورسای اختیاری که مثلا اگه به این موضوعی علاقه داشته باشی میتونی اون درس رو برداری، من اون درس رو برداشتم و اون درس درست کردن کارهای سرامیکی بود. ولی یه بخش خیلی خاصیش بود که من اون موقع نمیدونستم چقدر مثلا کمن آدمایی که این رو واقعا بلدن توی کار سرامیکیشون استفاده بکنن. فکر می‌کردم همه بلدن، ولی اون چیزی که توی اون کلاس بهمون یاد دادن درست کردن قالبای گچی بود. اینکه چجوری یه چیزی رو مثلا خودت طراحی بکنی، بعد ازش قالب گچی درست بکنی، بعد با گل مایع کارای سرامیکی تو درست کنی. یعنی اینجوریه که مثلا من یه قالب گچی درست میکنم، گل مایع میریزم توش، بعد گچ به خاطر اینکه آبو جذب میکنه مثلا یه لایه از اون گل مایع در واقع شکل اون قالب رو به خودش میگیره. بعد مثلا بعد از نیم ساعت من خالیش میکنم و مثلا یه ظرفی دارم که حالا این شکلی از تو قالب در میاد. ولی ترکیبش با معماری اینه که من اینا رو با کامپیوتر مدل میکنم. یعنی این شکل عجیب غریبی که من از توی این در میارم، حالا اون قدم عجیب غریب نیست ولی مثلا یه چیزی که با دست نمیشه ساختش، من اینا رو اینجوری میکنم که با کامپیوتر مدلشون میکنم، با اتوکد اتفاقا، با ساده ترین نرم افزار معماری که وجود داره. بعد یه دونه پرینتر سه‌بعدی فسقلی دارم تو خونه، با اون چیزی که مدل کردم و با کامپیوتر پرینت میکنم. بعد اون قالب گچیه رو که تو اون کلاس یاد گرفتم چجوری درست بکنم، با اون مدل پرینت سه‌بعدی شده ازش استفاده میکنم که اون قالب رو درست بکنم و بعد نتیجهش میرسه به این. خلاصه که واسه من خیلی قشنگه که من شاید الان کار معماری نکنم ولی هم شغل اصلیم دیزاینره که بازم به خاطر معماری خوندنم بوده تمام این سالها، و هم بیزنسی که دارم واسه خودم از صفر شروع میکنم که بازم کار سرامیکیه. بازم این یه چیزیه که از اون مهارت‌های معماری من داره شروع میشه و همینه که مثلا کارهای منو خاص و متفاوت داره میکنه و متفاوت میکنه از اون چیزی که همه میتونن بسازن. یه ذره دوست دارم راجع به کاری هم که الان داری میکنی یه ذره دیتیله ببینیم دقیقاً چی کار میکنی. یعنی منظورم اینه که مثلا همین که میگی من دارم مدل میکنم، یا نمیدونم مثلا یکی میگه که آقا من CG آرتیستم، مثلا کارم بیشتر به اون سمت میره، تو میگی که نه من مثلا بیشتر کارم اینه که بخوام یه چیزی رو مدل کنم، مثلا طرحشو بدم اون چه شکلی باشه و حالا مثلا پرینتش کنیم. آره کار اصلی منو خیلی واقعا میگم همون فرنیچر دیزاین که گفتم نزدیکترین چیزیه بهش که میشه توصیفش کرد. و خب یه شرکتیه که مثلا یه محصولات خاصی رو داره که تولیدشون میکنه و من اصلی ترین کاری که میکنم بیشتر اوقات بیشتر روزها اینه که من با اتوکد 2 بعدی کار میکنم و خب مسیرش هم اینه که یه کلاینتی وجود داره، این مشتری میاد به ما ایمیل میزنه یا پیام میده و راجع به محصولی که میخواد صحبت میکنه و جزئیاتش رو میگه. حالا بستگی که مثلا چقدر مثلا پیچیده است یا پیچیده نیست، ما ممکنه با مشتری مثلا
جلسه آنلاین برگزار بکنیم که اون بیشتر واسه ما توضیح بده، یا اگه خیلی سرراست باشه که میریم مستقیم سر دیزاین. و خب بحث دیزاین هم اینه که با توجه به چیزی که مشتری خواسته و با توجه به محصولاتی که ما تولید میکنیم چجوری میتونیم اینا رو، مثل یه حالت تیکه های پازل میمونه یه موقع هایی وقتی که داری فرنیچر طراحی میکنی، مثلا مشتری اینو میخواد، ما این محصولات رو داریم، چجوری میتونیم این قطعاتی که داریم رو کنار هم قرار بدیم و اون چیزی که مشتری میخواد رو از توش در بیاریم. و میگم واقعا بیشتر کار من با اتوکده به همین سادگی. و خب بستگی به این که مثلا یه موقعی مشتری ها ممکنه مدل 3 بعدی محصولات رو هم بخوان واسه پروژه های خودشون و این داستانا، ما ممکنه مثلا توی رویت یا بعضی وقتا هم اینونتر 3 بعدی محصول رو درست کنیم و بهشون بدیم. یه چیز مثل همون که خودت گفتی فرنیچر دیزاین و پروداکت دیزاین، تصورم همچین چیزی. حالا میدونم بحث اصلی صحبتمون نیست و حالا 2-3 سال از روش گذشته، ولی یه ذره اگه راجع به این که اون موقعی که داشتی ارشد میخوندی درساتون چطوری بود؟ حالا ریزشو نمیخوایم، ولی همون که مثلا گفتی یه کورسی برامون گذاشتن که ما توش رفتیم با سرامیک کار کردیم، یا یه همچین چیزایی که به نظرت انگار ساید داستان بوده ولی جالبه که مثلا یه تجربه‌ای بهت اضافه کرده. چیزی که یادمه اینه که اون اولش ترم اول که من اومدم اینجا و شروع کردم مسترمو خوندن، یه چیزی که خیلی تو ذوقم زد این بود که احساس می‌کردم من هیچ چیز جدیدی الان با این همه کلاسی که برداشتم یاد نگرفتم. ترم اول مثل در واقع همون موقع که توی کارشناسی خب ما یه طرح معماری داشتیم که اصلی ترین کارگاهمون بود و اصلی ترین زمانمون میرفت واسه اون. اینجا هم اینجوری بود که کلاس کارگاه طراحی معماری رو داشتیم که فکر کنم 2 روز در هفته بود، مثلا 4 ساعت در روز. ولی خب دیگه بعد از به جز کلاس خیلی هم خب وقتمون رو میگرفت، پروژه های اصلیمون بود. و من احساس میکردم که اون که اصل کاری بود همون ترم اول، باز حالا بعداً یکم بهتر شد، احساس میکردم که خیلی هیچ فرقی نمیکنه با دوران کارشناسی من. و بعد یه سری درس دیگه هم داشتم، مثلا یه درس داشتم که یه حدودایی مثلا تاریخ طور بود، فکر کنم تاریخ اینداستریال دیزاین برداشته بودم. یه درس دیگه هم داشتم که سازه طور بود و باز درس سازه بود، ولی من اینجوری بودم خب من اینا رو همون درسایی که من تو کارشناسی ایران یاد گرفتم که این چه وضعیه. خلاصه که ترم اول یکم اینجوری بود که انگار همه چی خیلی تکراری بود. ترم دوم ما ترم دوم که شد، در واقع اون درس اصلی طراحی معماریمون استادش یه استادی بود که خیلی تاکید داشت روی این که همه ما پروژه هامون رو با گراس هاپر انجام بدیم و اصلا کلاس رو اینجوری شروع کرد که به ما گراس هاپر یاد داد، بعد ما پروژه هامون رو با گراس هاپر انجام میدادیم. این واسه من جالب بود، هیجان انگیز بود. دلیلش هم این بود که من از قبل گراس هاپر بلد نبودم. یعنی خب خیلی از بچه‌ها مثلا توی دوران کارشناسیشون باز گراس هاپر رو بلدن، یاد میگیرن، استفاده میکنن. منم اگه یاد گرفته بودم شاید این واسم دوباره چیز جالبی نبود، ولی من چون از قبل نمیدونستم، باز این مثلا شروع کننده این بود که حالا یه سری اتفاقای جدید داره میفته. بعد کلا حالا به غیر از اون دانشکده ما ویرجینیا تک اینجوری بود که دانشکده معماریش، یعنی دانشجوهای معماریش و دانشجوهای معماری منظر، طراحی منظر و دانشجوهای اینداستریال دیزاین، طراحی صنعتیش، با یه رشته دیزاین دیگه که یادم نمیاد الان دقیقاً چیه، همه این دانشجوها با هم و کنار هم داشتن درس میخوندن و درس یاد میگرفتن و اینش یکم چیز ارزشمندی بود به نظر من، چون مثلا اون درس سرامیکی که من برداشتم درسی بود که مال بچه‌های اینداستریال دیزاین بود و ما هم میتونستیم مثلا اون درس رو برداریم. و یه چیز دیگه هم که کلا دانشکده خیلی روش تاکید داشت، میگم پارامتریک دیزاین بود، روباتیک دیزاین بود و 3D پرینتینگ. من خودم خیلی وارد روباتیک دیزاینش نشدم
ولی یه کلاسی برداشتم که نمیدونستم، رفتم سر کلاس دیدم که استادش اتفاقا ایرانیه، خیلی بامزه بود و کلاسی بود که بازم یه مقدار یه گوشه دیگه ای انگار از دنیای گراس هاپر رو درس میدادن و متمرکز بود روی پارامتریک دیزاین و بعد روی اینکه اون چیزی که تو با این نرم افزار پارامتریک طراحی میکنی رو تو دنیای واقعی بسازی و ما یه سازه‌ای طراحی کردیم توی اون کلاس که آخر کلاس با بمبو ساختیمش که بعد گذاشتنش واسه یه مدت مثلا توی کمپس دانشگاه و این داستانا که اون هم چیز جالبی بود. الان گفتی کدوم ایالت داری زندگی میکنی؟ من الان فلوریدا زندگی میکنم و اصلا راضی نیستم از زندگی کردن در فلوریدا. واقعا خیلی غمگینم از زندگی کردن تو فلوریدا. چرا؟ من خیلی شادن کردم اینجا. ببین میدونی کیا شادن اینجا؟ آدمایی که مثلا 70 سال به بالان، بعد دوران قشنگ بازنشستگیشون رو دارن میگذرونن و مثلا میان فلوریدا که لب ساحل باشن و مثلا چه میدونم پولشون رو خرج کنن و خوش بگذرونن و این داستانا در آرامش. ولی فلوریدا خیلی گرمه. من تازه شمال فلوریدا زندگی میکنم، یعنی در خنک‌ترین حالت فلوریدا من فکر کنم زندگی میکنم و خیلی گرمه واقعا. یعنی مثلا الان ساعت 1 ظهر اینجا من جرئت ندارم به این فکر کنم که پامو از خونه بذارم بیرون واسه پیاده روی برم بیرون. یعنی اگه من برم بیرون اینجوری که از خونه میرم تو ماشین، از ماشین پیاده میشم میرم توی ساختمون دیگه. واسه من که یه آدمیم که خیلی فعالیت‌های بیرون از خونه و تو طبیعت رو دوست دارم، فلوریدا یکم داستانو سخت میکنه چون تابستونش خیلی گرم میشه و بعد یه مشکل دیگه ای که وجود داره اینه که چون اینجا خیلی گرم و مرطوب و مساعده، حشراتش خیلی بزرگن و من واقعا باز تا جایی که میشه من کنار میام، ولی خیلی بعضی وقتا حشراتش بزرگ میشن و میگن من کلا تو آمریکا خب تجربه زندگی کردن توی فلوریدا که الان هستم و داشتم و ویرجینیا که اون موقع که مثلا درس میخوندم رفتم مستقیم ویرجینیا. بعد میدونی به خاطر چی بود؟ اصلا یکی از دلایلی که من اون دانشگاه رو انتخاب کردم و ایالت ویرجینیا رو انتخاب کردم این بود که قبلش که داشتم تحقیق میکردم واسه اپلای، من راجع به آب و هوای ایالت ها تحقیق کرده بودم، راجع به شرایط شغلی مربوط به رشتم، حالا راجع به دانشگاه ها که طبیعتاً تحقیق کرده بودم، راجع به ولی حتی فرهنگ آدمایی که توی اون ایالت زندگی میکنن، راجع به شرایط سیاسی اون مثلا ایالت من تحقیق کرده بودم و وقتی که همه این اطلاعات رو گذاشته بودم کنار هم بود که من در نهایت ویرجینیا رو انتخاب کرده بودم. یعنی ویرجینیا خیلی انتخاب حساب شده ای بود و بعدش حالا به یه دلایلی من اومدم فلوریدا. حالا معلوم نیست تا چه مدت، همیشه قرار نیست باشه، ولی اون انتخاب اولم که انقدر فکر شده بود واقعا نتیجهشو دیدم. یعنی وقتی رفتم اونجا زندگی کردم واقعا احساس میکردم که آره این همون چیزیه که من اطلاعات راجبش پیدا کرده بودم و همون چیزیه که من میخواستم. و آره فلوریدا اینطوری نیست متاسفانه. و آره اون چیزی که میخواستم بگم این بود که حتی من فرهنگ آدما و شکل برخورد آدما توی ویرجینیا رو خیلی بیشتر از فلوریدا دوست داشتم. نمیدونم شاید هوای گرمه که آدما رو یه ذره بی‌حساب میکنه. حالا کلا خود آدما چجوریان؟ میدونی خیلی بستگی داره به اینکه تو توی چه ایالتی باشی و توی چه جور شهری باشی. اصلا یکی از چیزای آمریکا اینه که واقعا هر ایالتش میتونه مثل یه کشور کاملا متفاوت بمونه. و بعد یه چیز دیگه ای هم که هست اینه که تو داری توی یه شهر کوچولو زندگی میکنی یا یه شهر خیلی بزرگ. مثلا شهر بزرگ مثلا اینجا هم خیلی شهر بزرگیه ولی مثلا از نظر جمعیت مثلا دیگه در شلوغ‌ترین حالتش نیست، ولی خب شهرهای بزرگ مثل الی، مثل نیویورک، مثل شیکاگو و این داستانا یه طرف. من اون شهری که توی ویرجینیا توش درس میخوندم که ویرجینیا تک اونجاست، یه شهر کوچولوی دانشجوییه. یعنی مثلا دانشگاه کل شهر رو گرفته، مثلا شهر به خاطر اون دانشگاه وجود داره و خیلی جو زندگی کردن توی یه همچین شهری متفاوته با شهرهای بزرگ. و بازم این یه چیزی بود که من قبل از اینکه اپلای کنم راجبش تحقیق کرده بودم و اطلاعات به دست آورده بودم و خودم اینو انتخاب کرده بودم. ولی خیلی از بچه‌ها اصلا توی ذوقشون میخوره وقتی که نمیدونن مثلا قراره با چه جور شهری توی آمریکا مواجه شن،
و دانشگاهی که انتخاب میکنن توی یه همچین شهر کوچیک دانشجوییه. بعد خیلی هم بستگی به شخصیت آدم و مثلا فعالیت‌های مورد علاقه آدم داره دیگه. مثلا من آدمی نیستم که اهل بار رفتن و کلاب رفتن و مثلا هر روز آخر هفته رستوران‌های جدید و این داستانا رو امتحان کردن و اینا باشه. این من نبودم و من اون چیزی که میخواستم این بود که جایی که میرم طبیعت خوب داشته باشه، جایی که میرم این امکانو به من بده که من برم توی طبیعت، برم هایک، برم صخره‌نوردی، برم غارنوردی و بتونم فعالیت‌های این مدلی داشته باشم. و یه عالمه بچه‌ها بودن توی ویرجینیا تک که من باشون حرف می‌زدم و لحظه شماری می‌کردن واسه اینکه از این شهر برن و دیگه اینجا نباشن، به خاطر اینکه خیلی واسهشون حوصله سربر بود و اون وایب شهرهای بزرگ رو ترجیح میدادن. بعد من اینجوری بودم که خیلی خوبه که چرا میخواین از اینجا برید؟ خیلی مهمه که آدم خودش رو بشناسه و بعد تحقیق کنه و بتونه اون انتخابش رو بر اساس اون شخصیتی که خودش داره و اون ترجیحاتی که خودش داره میدونه یه جورایی انتخاب بکنه. و میگم من این همه حرف زدم به خاطر این بود که تو پرسیدی که آدما چجور آدمایین و اینو من میخواستم بگم که توی اون شهر کوچولویی که من شهر دانشجویی بود و درس میخوندم آدما خیلی مهربونتر و خوش برخوردتر بودن و بعد اینجوری میشه که هی وقتی شهر بزرگتر بشه و شلوغتر بشه و ترافیک بیشتر بشه و این داستانا آدما انگار مثلا واقعا سطح صبر و تحملشون میاد پایین‌تر، اونقدر ممکنه مهربون نباشن با تو و آره اینم باز بستگی به ترجیحات خود آدم داره. دغدغه خیلی از آدما اینه که آقا من 4 سال 5 سال 7 سال حتی یه موقع‌های بیشتر معماری خوندم، این همه سال از زندگیمو من توی معماری گذروندم، الان اگه من نرم کار معماری بکنم پس تمام اون سالها چی میشه؟ و خیلی از آدمایی که یعنی بهم پیام میدن و با هم حرف میزنن دارن با این ترس از تغییر و ترس از پا گذاشتن توی حوزه دیگه‌ای که باز میگم حتی اگه شما کار معماری نکنین و یه کار دیگه‌ای که مربوط به دیزاین باشه بکنین، اینجوری نیست که اونقدر دور رفته باشید از معماری، ولی حتی اینم واسه یه آدما خیلی ترسناکه و خیلی همیشه من حرفای بچه‌ها رو میشنوم که من واقعا نمیدونم، انگار مثلا اگه من این تغییر رو انجام بدم توی زندگیم نمیدونم چی قراره در انتظارم باشه، مثلا اگه این کارو بکنم موفق نشم چی. و یه حرفی که من همیشه بهشون میزنم اینه که تو الان توی دنیای معماری موندی و اصلا همین که ما داریم این مکالمه رو با هم دیگه انجام میدیم به خاطر اینه که تو فهمیدی معماری رو دوست نداری و از شرایط الانت راضی نیستی. این از این. ممکنه تو حتی اگه از این مسیر جدا شی و یه کار دیگر رو امتحان بکنی توی اون موفق نشی، ولی ممکنه هم موفق شی. این جایی که الان هستی میدونی که موفق نمیشی، میدونی که خوشحال نیستی، میدونی که اینجا جای تو نیست. واسه همین اون ریسکه بازم ارزششو داره. قرار نیست از این بدتر بشه ولی ممکنه از این بهتر بشه. و یه چیز دیگه هم که من همیشه میگم اینه که آقا آدم یه بار بیشتر زندگی نمیکنه. درسته که تمام این سالها از اون موقع کنکور به ما گفتن که وای رشته‌تون رو انتخاب بکنین، درس بخونین، واسش زحمت بکشین، این مهمترین چیز توی زندگی شماست و بعدش هم باید برید سر کار و کار کنید مربوط به رشته‌تون. ولی حقیقت اینه که شغل آدم مهمترین چیز توی زندگی آدم نیست. ممکنه که شغل شما واسه شما خیلی خوشحالی بیاره، ولی مسئله اینه که خودتون رو، به نظر من آدم باید بتونه خودش رو خارج از شغلش ببینه و هدفش این نباشه که مثلا من الان میخوام کار معماری بکنم و توی معماری به فلان جا برسم، من الان میخوام این کار بکنم و میخوام توی این به فلان جا برسم. آدم باید از اینجا شروع کنه که من چی کار میتونم بکنم که آدم خوشحالی باشم، چی کار میتونم بکنم که کیفیت زندگی خودم رو ببرم بالا و بعد حالا بر اساس اون تصمیم بعدی رو آدم بتونه بگیره. این یه چیزی بود که میخواستم بهش اشاره کنم، چون احساس میکنم که توی پیج خودم که مثلا راجع به این موضوع صحبت میکنم خیلی از بچه‌ها دغدغه‌شون اینه. و نه، حقیقت اینه که واقعا اون 5 سال 7 سالی هم که شما معماری خوندین، حتی اگر الان کار معماری نکنید اون سالا رو از دست ندادید. اولا که هر کاری که آدم میکنه روی شخصیت خود آدم کلی تاثیر داره و طرز تفکر شما رو شکل میده اون 7 سالی که معماری خوندین.
و خیلی چیزای دیگه‌ای که همیشه یه بخشی از وجود شما خواهند بود. ولی بعد مسئله اینه که شما کار دیگه‌ای توی یه حوزه دیگه‌ای از دیزاین هم انجام بدید، بازم دارید از همون مهارت‌های معماری استفاده می‌کنید. من حتی الان که دارم کار سرامیک انجام میدم، یعنی آدم مثلا میگه که خب سرامیک چه ربطی به معماری داره، ولی راجع به این حتی حرف زدم. هنوز من دارم توی حتی سرامیکم دارم از مهارت‌های معماریم استفاده می‌کنم و این خیلی چیز باحالیه واقعا. یه چیز دیگه هم که می‌خواستم بهش اشاره بکنم، حالا اگه مفید بود و اینا، اینه که من خب 2 پیج اینستاگرام دارم، یکیش فارسیه یکیش انگلیسیه و فکر کنم اون پستی که اصلا تو منو ازش پیدا کردی، فکر کنم اون پستیه که من گفته بودم من آوام 28 سالمه، ارشد معماریمو گرفتم و اینا و زیرش نوشته بودم تجربه خودمو و اون تجربه این بود که مثلا من معماری خوندم، بعد مهاجرت کردم، فارغ التحصیل شدم، دوباره مثلا تصمیم گرفتم وارد معماری نشم، از معماری گذشتم وارد یه حوزه دیگه‌ای شدم. همین حرفایی که تو این ویدیو راجبش حرف زدیم. جالبیش اینجاست که من اون ویدیو رو توی پیج انگلیسیم هم گذاشتم و پیج انگلیسی مثلا خیلی کوچیک‌تر از پیج فارسیمه، یعنی خیلی جدیدتره، خیلی مثلا اخیراً تازه شروعش کردم، اصلا انقدری که اینجا مخاطب دارم اونجا هنوز مخاطب ندارم، ولی خیلی واسه من جالب بود که این ویدیوه هم توی پیج فارسیم هم توی پیج انگلیسیم بالای 2 میلیون بار دیده شده و هم آدما به فارسی هم آدما به انگلیسی کلی اومدن به ما گفتن که وای خدای من دقیقاً همینه، تجربه ما هم دقیقاً همین بوده، وای بالاخره یه نفر اومد این حرفا رو زد که چقدر سخته واقعاً یه موقع‌هایی وارد کار معماری شدن و کار کردن توی شرکت‌های معماری چقدر از نظر روحی به آدم یه موقع‌هایی فشار میاره. و اینم می‌خواستم بگم که آره ربطی نداره به این که آدم توی ایران باشه، آدم تو آمریکا باشه، تو اروپا باشه، توی هر کشور دیگه‌ای باشه، واقعا همه جای دنیا اینجوریه که الان فرهنگ کاری معماری رسیده به این جایی که واقعا فرهنگ سمی داره میشه. استثنا هم هستا، همه جا اینجوری نیست. من مطمئنم که یه عالمه شرکت خوب معماری هم وجود دارن که آدمایی که توشن آدمایی هستن که واقعا مهمن واسه شون، کسایی که اونجا کار میکنن، ولی من دارم راجع به میانگین و اکثریت اینجا حرف میزنم و متاسفانه الان اکثریتش خوب نیست و خیلی فرق میکنه با اون دنیای قشنگی که از دنیای معماری توی دانشکده ها واسه ماها ترسیم میکنن و راجبش با همون حرف میزنن و ما کلی ذوق میکنیم که وای چقدر کارهای خلاقانه و هیجان انگیزی میتونیم بکنیم و بعد یه وقتی میخوایم بریم سر کار میبینیم که اصلا از اون چیزها هیچ خبری نیست و خیلی تکراری تر و حوصله سربرتر و ابتدایی تر از اون چیزیه که انگار به همون یاد دادن تو دانشکده ها. آره واقعا همینه، چون من احساس میکنم که نسبت زمانی که تو داری میذاری واسه یه کار مثلا بیسیک معماری، طراحی معماری، نسبت زمانی که میذاری با نسبت نتیجه‌ای که میگیری و حالا توی دفاتر معماری هزینه‌ای که داری در میاری بابتش، خیلی اینا با هم دیگه سینک نیستن. حالا من با چند نفر دیگه هم صحبت کردم، در کل فکر میکنم که معماری اینه. حالا به قول تو میتونه استثناهایی داشته باشه و اینکه یه چیز دیگه هم که هست اینه که خب ما الان تو میگی که خیلی آمدن گفتن که آره ما هم دقیقا همین جوری، من حتی پست تو رو دیدم منم اینطوری بودم که دقیقا منم همینطوریم، یعنی معماری خوندم ولی شاید خیلی دلم نخواد برم اون کار معماری رو انجام بدم و یه دلیلش فکر کنم به خاطر اینه که حالا چه تو بحث آکادمیک چه توی بحث کار کردن توی ایران خیلی انگار مثلا چیزای جدید واردش نشده. یعنی ما حتی ارشد هم وقتی میخوایم انتخاب رشته کنیم یا معماریه یا مثلا دیگه خیلی بخواد چیز عجیب غریبی بکنه یه گرایش تکنولوژی بهش اضافه میکنه یا مسکنه یا یه همچین چیزی. ولی خب مثلا رشته ها یا گرایشایی که میبینم توی کشور دیگه هست میتونه همون معماریه رو داشته باشه، هم یه ذره فراتر بره انگار ازش. فکر کنم اینم یه دلیلی هستش. آره شاید اینجوری باشه که توی کشورهای دیگه حداقل وضعیت دانشکده‌های معماری از دانشکده‌های معماری ایران بهتر باشه،
ولی باز میدونی بحث دانشکده یه بحث این که وقتی تو فارغ التحصیل میشی میخوای بری سر کار یه داستان کاملا متفاوتیه و اونش رو من نمیتونم، حداقل تجربه خودم نشون نمیده که آمریکا یا کشورهای دیگه که از بقیه دوستان من مثلا میشنوم که مهاجرت کردن با معماری و شروع کردن به کار، من نمیتونم اینو بگم که سر کار رفتن معماری خیلی تجربه متفاوتیه تو آمریکا تا توی ایران. اینجا همون مشکلاتی که تو ایران هست که حقوق پایینه، ساعت کاری بالاست، فشار کاری زیاده، محیط کاری ممکنه سمی باشه، همونا دقیقاً اینجا هم وجود داره. متاسفانه خیلی چیز غم‌انگیزیه.